مسلمانی حقانی کیست؟ از عبدالله ابن عمر از پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند مسلمان همان است که مسلمان ها از زبان و دستی و سالم مانند. مسلمانی کامل در دنیا و آخرت خوشبخت و در رازگی خدا را نائل می شود. او انسان است که دینش وادار می سازد که برادرهای خویش را احترام نماید، احساس آنان را رعایت کند، حق آنها را پایمال نکرده ادا کند. پس باید شخص مسلمان زبانش را از بدگویی نگاه دارد و در ناموس مردم سخن نکند. همچنان با دستش و دیگر اعضاهایش و دیگران ضرر نرسانده بر ضمن همه این نسبت دیگر مسلمان ها یگان کینه و حقد در قلبش پنهان نکند. مسلمان ها از آزار این مسلمان ایمن مانده با این کارش حق بندگان را ادا کرده است. ضرر نرساندن به مسلمان ها با ادا کردن 5 رکن اسلام انسان را مسلمانی حقانی می‌گرداند که در آخرت بر ثواب‌های زیاد نائل می‌شود. مسلمانی حقیقی باید با زبانش مسلمانان را آزار ندهد، یعنی در حق و غیبت، سخنچینی، مسخره تحقیر نکند. همچنان باید دستش و دیگر اعضاهایش را از آزار مسلمانان نگاه دارد، یعنی مال دیگران را غصب و دزدی، خیانت و سلب نکند، از این و زینتر خون او را نریزاند. همچنان دلش را از حقد و حسد و گمانهای بد نگاه دارد. این همه صفت‌هایند که مسلمان باید از آن دوری نماید. سلام برادران و خواهران، اگر کلیم معقول شده باشه подписаться حرکت لایک فراموش نکنید. اگر подписаться حرکت لایک مانید عین من به شما پیشکی رحمت.